The amount of information that he brings into tack pauses. Call him dense. سلام علیکم دوباره چت. He might be, who knows? I hope he's a little stubborn because he's got to get his troops in line. Okay. یه چند روز قبل میجر کوینش میاد. Say in those tack pauses. Yep. And it's similar to Blade. تقریبا یه How much هفته. information it seems that he's rattling خب off. بریم واسه And he just plays a very active role in terms of like. گزارش. خب به نام خدا در خدمت شما حاضر هستیم. بازی بین دو تیم اسپریت و وایتالیتی تورنمنت بلاست پرمیر ورلد فاینال که در کشور سنگاپور در حال برگزار شدن هست. راند اول رو هم اسپریت موفق شد از آن خودش بکنه. دانک خیلی راحت و تر و تمیز تریپل کیل برای این ستاره نوظهور تیم اسپریت و سپینکس و زایوو. فول فورس هم بوده وایتالیتی که داره امتیاز رو از دست میده. Donk is fairly good at rifling right now. You know, we had this. You started this conversation دانک somewhat earlier today. در انتظار گرفتن بوست، حالا در ارتفاعات بام سایت بی، زایوو در کنار سپینکس در حال نزدیک شدن. رفته میاد جلو. دانک موفق. خود دانک ایس. ایس برای این بازیکن نوظهور و امتیاز دوم به سود تیم اسپریت. خیلی چیل و نرم بازی میکنه. جالبه که بدونید بچه توی فیسیت دانک خیلی وقتا ساپورت بازی میکنه. اینو یادتون باشه. آجالکا چطوری؟ آره لورد آجلی ما هم ازدواج کرد و رفت ایشالله که خوشبخت باشن. عشقی چت. راند سوم فولیکو تیم وایتالیتی کمی اگریسیو شیرو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. دانک یه لحظه شانس خودش رو امتحان میکنه توی والبنگ. چاپر خط وسط رو نگه داشته. فلیمز کمی خطرناک همیشه خوبی میزنه به زانتیکس اما موفق به گرفتن فرانک نشده. هنوز بازیکن وایتالیتی. چاپر رد اچ پی. یه پیک فوق العاده وحشتناک از زایوو که میزنه تو سر و صورت دانک و حالا زایوو تنها هم باقی مونده. نفر بعدی رو هم اثبات کرده. سعی داره شکارش بکنه تا به اینجای کار ناموفق. ولی چه فرعی زد، چه هدشاتی، چقدر تمیز، چقدر دقیق، چقدر سنگین. مرسی از استارت پردیکت. سابولیتو پردیکت به راه چت میتونید پوینت ها رو بکارید. چاپر خط ایمین رو نگه داشته و زایوو رفته داره میاد جلو. شانس گرفتن فرعی چاپر رو هم داره. این چک میکنه به موقع یا خیر، ولی یه لحظه اثبات کرد. حالا سعی داره با موومنت خودش حرکاتی رو به نمایش بذاره. میره برای پلنت سیفای بتونه پلنت بکنه. بای خیلی خوبی خواهند داشت. موفق هم هست. یه فرید میگیره نزدیک بود چاپر رو هم بزنه. شاتش خورد به دیوار. اگر میزد تک به تک میشد با ماجیکس. چقدر ران گرون تموم شد برای تیم اسپریت. هم C4 پلنت شد هم فرگ از دست دادن. اینجا بود که زایوو گردن دانک رو قطع کرد و بهش نشون داد که عمو جان اگر ایس کردی لزوما خبری نیست. مپ آنوبیس توسط تیم اسپریت پیک شده. 3-0 نتیجه بازی به سود این تیم و میریم برای گان راند. بایراند تیم وایتالیتی. 5 AK ارستان بازیکن این تیم. یک پیک اگریسیو. جکس موفق تو گرفتن فرگ اول. درست شد. جکس چه مزی ولی فکرم استندینه، یعنی کانترکتی نیست اگه اشتباه نکنم. چه پلیری هم ولی اومده. باز میکنه به سمت بام سایت. فلیمز موفق. فرکای پی برای وایتالیتی. کار سخت میشه برای تیم اسپریت. 3-5. کنترل بام سایت رو هم از دست دادن. اپکس میره برای پلنت
C4 و حالا بازیکن اسپریت باید برگردن عقب برن برای سیو. این کارا دارن انجام میدن. 2 تا اسنایپ هم در دستان بازیکن این تیم هست. درود سلام چاکس خوش اومدید. and with Mezzi, obviously Jack's not the same player, but the problems go far beyond like دوئلاشون موفقیت آمیز نبود بازیکن اسپریت. وایتالیتی تا لحظاتی دیگر موفق خواهد بود تو گرفتن امتیاز اول. والا بازیش بد نی حالا، ولی باید دید این جکسه. ببینیم میتونی جای میزی رو تو این تورنمنت برای وایتالیتی پر بکنی یا نه. درخواست تکتیکال تایموت یا تکتیکال تایموت کوچا دارن صحبت میکنن. درخواست اولین وقت استراحت فنی برای تیم اسپریت. سلام علیکم. And any of his teams is kind of like you're probably gonna lose. Yeah, probably. And it feels like the first time you have to peek into donk, or the first time you have to hold back a donk. G4A4.com کد تخفیف رپتور از اونجا بخر. Upside, and the last time that he played as a stand-in for Vitality, he was amazing. So amazing. Shout out to Cloud9. He should have just played out the rest of the event. It did. Because he was actually such a just plug and play. Like people were upset that he didn't get to earn. میریم برای راند پنجم. 3-1 نتیجه بازی تا به اینجای کار. بازیکن وایتالیتی موفق شدن یکی از امتیازها رو برگردونن. دابل آپ تیم اسپریت. اسنایپ ها در دستان ماجیکس و شیرو در مپ آنوبیس سیتی ساید. خطرناک هست این دابل آپ. مولی خوش استفاده میکنه. یه فلش خوب از چاپر. خطش رو رد کردن. خطرناک. چاپر یکی از فرک‌ها رو برمیگردونه اما کافی نیست. سانتیکس روی بام سایت زیر فشار سنگین. چه فلشی چه فلشی چه فلشی خدای من چه لحظه ای فلش شد زانتیکس. دقیقا لحظه که موقعیت داشت دابل کیل بگیره فلش از راه رسید و این اجازه رو بهش نداد و دانک و ماجیکس باری دیگر باید برن برای سیف کردن گانهای خودشون. به این ترتیب وایتالیتی اختلاف رو به 1 امتیاز خواهد رسوند. واقعا مزی پدر شده واسه همین نیست. واقعا میگین مبارک مبارک. انشالله خوش قدم باشه. ماجیکس زیر فشار سنگین. 2 بازیکن در تلاش برای شکار اسنایپر تیم اسپریت. یک از فرگا رو برمیگردونه. کارشو تموم میکنن. اسنایپو میگیرن از دستان ماجیکس. حالا اسنایپی در دستان اسپریت وجود نخواهد داشت. اگه با هم بای بکنن 2 تا اسنایپ چه دمیج مالی بسیار بسیار سنگینی متحمل شدن بازیکن تیم اسپریت. راند ششم. بله ماجیکس اوتو شاتگان. اوتو شاتگان وارد بازی میکنه. این پلیر چیره دسته چقدر بد بدن با دوبنده گلبهی. Part of me wants to write off Vitality at this event because they have Jax as a stand-in, but you know he said it himself. The core of this team, it's got. چه اتفاقاتی رقم خواهد خورد؟ اوتو شاتگان اگه جواب بده که واویلا که در دستان دانک همیشه ایکی اسپریت در دستان دانک خواهد بود. همیشه. جکس یه لحظه اگریسیو اومده بود داخل مین. برمیگرده عقب. بیش از این ریسک نمی کنه. سیمپل روجش هست حقیقت، ولی خب تیمش زیر زمینه. بله ماجیکس اما کان رو تو شاتگان قصد پوش دادن بیمین رو دارن. اسپینکس صدا پا رو گرفته. بله برمیگردن عقب. دانک یه لحظه خطرناک. 58 تا دمیج که متحمل شد. بله ماجیکس کارشو تموم میکنه. اوتو شاتگان جواب نمیده.
تغییر پوزیشن به سمت بام سایت. بازیکن اسپید خوب دارن کار میکنن. ایپکس تک به 3 نفر برای چیکار میکنه؟ تک به 2 اومده روی بام سایت میره برای پلنت سیکور. یه فیک بلند. زانتیکس خطرناک اما موفق. ارچیا مرسی برای $2 دونت قربونت برم. سلام به روی ما، چطوری؟ خوبی؟ خوشی سلامتی؟ چه خبره؟ عشقانی آجالکا چه خبر؟ میزونی؟ ارچیا یه دنیا ممنون جیگرتو برم مشی. مرسی فدات شم. قربونت برم من. مرسی جیگر منی به مولا. بله چه فرگایی زدن شیرا و دانک و اسپریت موفق توی گرفتن امتیاز. ولی نباید این رو نادیده بگیریم که ماجیکس ایمپکت خوبی رو گذاشته بود ران با اون اوتو شاتگان خودش. از اون فاصله میخواست بیمه این رو بزنه. بله گود لاک. لباسه تیم اسپریت هم عوض شده، سیاه پوش شدن. به نظر میرسه که سمت روسیه محرمه. لباسای سفید رو عوض کردن. بله اگر وزیر ارتباطاتمون اجازه بده ما این تورنمنت رو تماشا کنیم خوشحال میشیم. چه اتفاقی داریم؟ ماییم یا بلسته؟ این لگ از کدوم؟ اجازه بدید الان یه حرکت دیگه میزنیم که مشکل رو به قول معروف برطرف کنیم. چون یه ذره ریسکی است ولی خب خود بلاس ترکی؟ نه اشکال نداره. میریم روی بستر ویرچوال پرایوت نتورک. برمیگردیم روی بازی. آمد چطوری؟ ساقولیتو خوش اومدی. خب به نظر میرسه که این ران وایتالیتی از آن خودش کرده و باز هم در حال سیو کردن گانهای خودشون هستن. بازیکن اسپیریتو سانتی، نومین پاتری، سیاه جامگان اسپریت در برابر سفید برفیای وایتالیتی. شیرو نتونست شاتو لنز بکنه. دانک کماکان خط سیتی رو نگه داشته. بعد آجالکا برای سلامتی روانم باشگاه شروع کردن. الان یه روانی قوی اماج. به شما میرسه. سلام محمد جد. مرشا چطوری؟ اینجا زانتیکس داشت فرار میکرد. زانتیکس یه لحظه کابل رو بغل کرد و گفت آقا ما رفتیم، شما رو به خیر و ما رو به سلامت. عجیبه، شاید عجیبه. 4-3 اختلاف تک امتیازی کماکان توی اسکوربورد بین دو تیم. دانک توی اسموک. شیرو خط بوست وسط رو نگه داشته. بابا جان چه تبلیغی آقا. مولی خودش استفاده میکنه تا زمان بیشتری و برای تیمش بخره. فلیمز از آیتم های خودشون استفاده میکنن. مولی وسط هم پرتاب شده. کلیر میکنن جلوی وسط رو. در حال گرفتن کنترل میدل هستن بازیکن وایتالیتی. این تیم باید زرد بپوشه دیگه. باید تیمتون زرد دیگه. چرا سفید میپوشید؟ ابو مسلم سنت پترزبورگ. اسپلیت ای رو مد نظر دارن. یه فرش خیلی خوب. زانتیکس موفق میشه یه فرگ بگیره اما دو فرگ پیاپی باز هم برای بازیکنان وایتالیتی. کنترل بام سایت در دستان این تیم. الله اکبر، الله اکبر. وایتالیتی باز هم موفق توی گرفتن امتیاز. هرچند کم اسپریت 4 امتیاز تا به اینجای کاری گرفته و حالا 4-4 راند بعدی. هرچند باید جالبی نخواهند داشت مگه اینکه شیرو و دانک بخوان یه هیرو پلی برن و
بتونن امتیاز راند نهم رو از آن خودشون بکنن. ولی بازی نزدیک و حساس داره پیش میره. Henry G promised us there were no bad games at fall finals. He was correct, and he extended that earlier today to say چهره اسپینکس رو مشاهده سرده مگه سنگاپور سرده؟ بله سیاه جامگان استریت چه سیاهی بوشن بهتره، یه ذره توپالیشون رو کمتر نشون میده. You know؟ همین سیاه بپوشیدن میشه. هر حال جا داره تسلیت بگیم ایام محرم روسیه رو، ایام عزاداری روسیه. درخواست دومین وقت استراحت فنی برای تیم اسپریت درخواست شده. چهره ایکسز رو مشاهده میکنید. یک تارمو رو بدنش نیست به اول پس. سلام مخلصیم. 4-4 نتیجه بازی برابر راند نهم. اسمو که وسط رو پرتاب میکنن. دانک این بار اومده سمت کانکتور با که خودش دو بازیکن دیگه سیو هستن. کلا خرید نزدن بازیکن اسپریت، ترجیح دادن فقط به شوتینگ خودشون اکتفا بکنن. خطرناک. If you'd like to relive that experience, be sure to go watch Ficasts on YouTube. He made an incredible breakdown of زایبو آمده برای پارتاب پاپ فلت جکس. حتی باز میکنه بوست بالای اسموک به اون سایت A. فکر میکنم صدای پای بازیکن اسپریت رو گرفته باشه جکس. فلیم سمت وسط در حال گرفتن فضای بیشتر. 1 دقیقه زمان، یک بار دیگه اسپریت ای رو خواهیم داشت. فقط یک اسنایپر اونجا حضور داره که میتونه فایر پاور قوی داشته باشه. شیرو میتونه کاری ازش ببره یا نه؟ شاید اولو که میستاد. حالا خطا داره باز میشه. شیرو فقط یک فرنگ تونست از آن خودش بکنه و فرنگ های پیاپی بسوده بازیکنان وایتالیتی. سمت ای چه فشاری دارن میارن بازیکنان این تیم و موفق میشن امتیازها رو هم یکی پس از دیگری از آن خودشون بکنن. ماجیکس رو MP9 دانک خط وسط رو نگه داشته. چطوری لکتر؟ As the score starts to climb in favor of Vitality, just because the A site, they just got something special going on. You're not going to bring Donk over to the site to help out. That doesn't شبیه make sense. گروه تو منفت انگیزه. I think this is like a... نگید بابا سرمون میاد، ما شانس نداریم چت. خدای بازی فردا اومدیم هیچی نبود. هیچی نبود. Donk right now. He's having his best game. I wouldn't. نیدو بگه نید اسفینکس رو نگاه وسط دوتا بازیکن ترکید دهنشون سرویس شده جی. چت خطرناکه. درود من خودم توی کستا نمیتونم زیاد چت رو بخونم، به بزرگی خودتون ببخشید. سرعت بازی بالاست واسه همین اسنایپر نداشته. استراتژیکی دارن پیاده میکنن، سرعت بالایی داره، روی مپ کنترل نیستن زیاد وایتالیتی ها، به همین دلیلی که اسنایپ هنوز چاشنیکار قرار داده نشده. اسنایپ سرعت بازی رو هر کاری کنی میاره پایین. شیرو قطع ای رو نگه داشته. دانک کماکان روی اون ایکی سیف شده راند دوم. بود در حال نزدیک شدن به سمت کانکتور. یه نیده نسبتا خوب سریع از اسموک استفاده میکنن تا ویژن رو بلاک بکنن. زایوو حتی بکش رو چک میکنه. این بار به نظر میسه اسپریت بی رو خواهیم داشت. اسموک
سمت راست پرتاب شده از اسموک تمپل. ماجیکس یه لحظه اگریسیو اومده بود جلو. دانک اونجا حضور داره. ماجیکس موفق اسمی سیدا انجام میده. باز هم ماجیکس دابل کیل برای این بازیکن. جکس از راه میرسه برای تری. دارن خط رو باز میکنن به سمت بام سایت. 30 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. زانتیکس حالا از راه میرسه. یه فرک برای این بازیکن. باز هم ترید. چاپر از راه رسیده. اسفینکس 20 ثانیه زمان. آیا میتونه کارسی بکنه یا نه؟ شیرو کارشو تموم میکنه و اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز. هلو هلو. Yes, they do, and they have additional support there to make it happen. I think this is maybe a moment where Vitality like, all right, it's about time they try to answer the problems on the other side of the map. But it's still Shiro here. It's still جواب میده ترور اسنایپرش. ولی میگم سرعت بازی خیلی میاره پایین. خیلی میاره پایین. Spirit Endure. باید وایسن اسنایپر یه حرکتی بزنه دیگه. باری دیگر 4 بازیکن پشت بیمین. آیا بدون آیتم میخوام برن داخل؟ خیر، آیتم ها رو باری دیگر پرتاب کردن. ماجیکس آماده برای پرتاب اسموک مین. با یک فلش سعی دارن بیارن داخل. ماجیکس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. نباید دیگه ادامه بدن. چاپر چه فلنکی چه فرگی. جکس یک از فرک ها رو برمیگردونه اما کافی نیست. 4 به ادوانتج در دستان بازیکنان اسپریت و وایتالیتی مجبور میشه برگرده عقب. استراتژیشون جواب نداد. چه فضایی در دستان خودش داره چاپر که داره برمیگرده به سمت بام سایت. ترجیح میده کمی سیفتر. او وایستاد. اشمام وایستاده خط استیرز رو نگه داشته با اسموک. ای امان آمار رو تازه گرفت. وای دهنت سرویس. خیلی حرکت هوشمندانه ای بود این گیم پلی که دیدید از چاپر آی جی ال تیم اسپریت. زمان چاپر یک بار دیگه ریسکی دوباره حرکت رو آغاز میکنه. بازیکن اسپریت باید متمرکز بشن به سمت بام سایت بی، اما فقط شیرو اینجا حضور داره. دانک داره از راه میرسه اما فاصلهش زیاده. کنترل بام سایت در اصلا بازیکن وایتالیتی قرار گرفته. میره برای پلنت سی فور. صدای پلنت رو شنیدن. شیرو کماکان خط خودش رو نگه داشته. خط رو باز میکنه. چاپر این بار رو موفق. زایبو گردنو چو قطع میکنه. خطرناک. شیرو خط درستی رو نگه داشته بود. موفق. ادوانتج برمیگرده در دستان وایتالیتی. ببینیم میتونن بگیرن دوباره بازیکن وایتالیتی یا خیر. 2-2. یه بار دیگه اسفینکس یه پیک دیگه و حالا تک به تک شیرو. ببینیم میتونه کارسازی بکنه یا نه. تیر نبود. تونگانی که از رو زمین برداشت تیر نبود. آنلاکی. آخ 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 آخ. تیر نیست. تیر نیست. چطوری حتی آیجل چانوس این گیم لیدر. صدای گیم کمه؟ صدای گیم؟ هونو چطوری هونو؟ هونو چطوری هونو؟ شولدر زدن از مولی خودش استفاده میکنه. تانک نمیکنن مولی. اون مولی خوراک تانک کردن. 3 بازیکن روی بام سایت A. بازیکن وایتالیتی هم به همین جهت دارن حمله میکنن. فرگ اول رو میگیره جکس. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت. تو ادامه کار زانتیکس بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. زایبو موفق تر و باز هم کنترل بام سایت در دستان وایتالیتی. ماجیکس قهار روی اوتو شاتگان. گانهای سمی برمیداره اما جواب نگرفته. این پلیر چغره بد بدن با دوبنده گلبهی. I know young guys that are older than Jax. ایپکس موفق و جکس کارو تموم میکنه و وایتالیتی 7-5 نتیجه بازی توی نیمه اول به سود این تیم.
I guess. Slightly. Yeah, they like score line. خب بریم برای شروع نیمه دوم بازی 7-5 با 2 امتیاز اختلاف نتیجه بازی به سود وایتالیتی. پیسوراند دوم رو شاهد هستین. این بار اسپریت در سمت تی سایدد مپ آن رو 20 مپی که توسط خود این تیم پیک شده. وایتالیتی سمت سیتی سایدد این مپ. جکس سمت کانتر یه لحظه خطو باز کرده به دنبال شکار. شیرو میکنن سیف. B250 به دست آماده هستش. یه پیکیو بزنه سرسنگین و دقیق. شیرو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. حالا ادوانتیج در دستان اسپریتس. فلیمز خطرناکی رو نگه داشته. حدسی زدم. زانتیکس موفق هست به گرفتن فرگ. کنترل بام ساید در دستان بازیکن اسپریت. حمله میکنه به سمت بام ساید. به به آقا زایوو رو P2000 پرچم P2000 ها بالاست. زایوو P2000 میزنه. حالا بگید چرا P2000 میزنه؟ زایوو P2000 میزنه بابا جان. از بنده تقلید شده اینجا. بیا اینا میگن P2K. P2000 وقت نمیده. So you'd think it's all good for Spirit nonetheless, but a tap. Oh, almost. چه بپره داره میکنه سمت وسط. زایوو حدشو نگه داشته. ماجیکس خودش رو توی پرس میبینه ولی خب نو نیوز. He looks young. He's always happy. I feel like he could play 10 more years. What do you think? اوه زایوو یه فرق دیگه ما امتیاز به سود تیم اسپریتو سانتی. نومین پاتری. Somebody died in the last second there. Can't even keep up. بلست و ایستل به نظر من بهترینان دیگه. بلست و ایستل. Also in reality like you don't have to be that fast and if you look at like بله بازی به یوتیوب خواهد رفت. slow down the older you get. Not really. There's like parents who have like faster reaction times than their kids. It's just whatever you got you're probably going to stick around roughly. And if you're someone like Jax who is like super fast, even if it slows down a bit, it's still going to be relevant. It just comes down to like maybe the old wrists stuff. لحظه خطرناک. یک بوست در نزدیکی بیمین اما نتیجه به همراه نداشت برای وایتالیتی. فول بای هم هستن بازیکن این تیم. 3 MP9 و 2 فاماس در دستان سفید پوشان وایتالیتی. ماجیکس کماکان خط خودشون نگه داشته. یک بار دیگه به نظر میسه که بخوان اون بوست رو امتحان بکنن. نه کنسل میکنن برمیگردن عقب. فلیمز نفر اول رو اثبات میکنه. زایوو دابل کیل برای متیو زایوو. اما خط وسط رو باز کردن. چاپر ببینیم میتونه از موقعیت استفاده بکنه یا نه. ایپکس حواسش نبود به اسموک. چاپر موفق تر. آیجیل در برابر آیجیل. حالا 3-3 زایوو رد HP. Now Spinks is on his own deep B. سختی هم پیش رو داره. Positioning from Jax out in the river. Kind of clearing out A main as Zywoo turns his attention back towards middle. اوه خطش رو رد کردن. دارن میرن به سمت تمپل. آمار خوبی هم میتونه بده زایوو. بچینگیری بازیکن وایتالیتی تو ادامه راند بسیار مهم خواهد بود. زایوو یا ابوالفضل 1.5 فرگ نصیبش شد. All's good seemingly. سپینکس باز هم شاتو زد اما موفق به گرفتن فرگ نبود. جکس تا دوره. He should just go for it. They're so low actually. It'd be worth a try even though I don't know. Is there a kit down somewhere? Either way. جکس چرا انقدر دور بود؟ معلومه بازی سمت بیه دیگه. چی کار داشت میکرد؟ دنبال چی بود اینجا؟ من میگم این جکس مشکل داره. رنج و دقت USB بیشتره. P2000 عرضم به حضورتون که تعداد گلوله هاش بالاتره و توی موومنت یه ذره اکیوریت تره نسبت به USB. He like always won his 1v1 or 1v1. Yeah, it was nuts. He's got that something special. Oh, this could have been, I mean, I'd like to see that from Shiro's perspective because he started shooting before he even finished the flick over to Zywoo. And that kill makes all the difference in Spirit being able to follow up with the B hit, with the bomb plant, and with the round win to tie this game at 7.
30 میلیون رفت رو قیمت آیفون. مبارک. Spirit could just dominate this T side. Yeah. That's definitely a potential reality here. Because even back again on their defense, it was just چاپر سمت وسط. ستاپ تمیزی پیاده کرد یه لحظه وایتالیتی. بقیه ادامه روند بازی داره میره به سمت بام سایت. بی اس پیکس نتونست شاتا رو لند بکنه. جکس هم شکار شد. کنترل بام سایت در دستان تیم اسپریت. فرصت هست. همه چیز مهیاست مگه اینکه زایوو بخواد اینجا یه معجزه‌ای برای ما رقم بزنه. Oh man, I mean, NES is slotted to Mezzi's spots. I'm not sure if he was on his other teams playing, but even then, he's not playing against the same teams. Like, he doesn't have any experience versus Spirit. سایبو خط رو نگه داشته در حال اگزیت زدن. دانک کارشو تموم میکنه و ایپکس در حال سیف کردن مکتن. 84 تا دمیج خورد. ها مکتن هم انداخت. On CT side, that is sort of the game, right? You're kind of only as strong as your weakest component. That can be taken advantage of, and not even because of individual skill. قیمت ندارم TMP. Comfort, lack of experience, whatever it is. That can be the thread that pulls apart the ball of yarn. I'd go as far as to say, like, Mezzi is also an impactful B defender on Anubis, right? We saw kind of his best play of the year from that flat position. So while Jax can shine in his own strengths on an entry fragging role, it's ماجیکس حتی نگه داشته. خود ماجیکس دوبل کیل برای این بازیکن. چه فرگای مهمی رو گرفت. چه راند مهمی. راند خطرناکی بود. Not bad. Didn't waste too many bullets on those two. سایبو روی WP 3 به 5. دمیج خاصی هم نزدن در ازای گرفتن دو فرگ. سانتکس داره میاد به سمت بام سایت A. دو تا از بازیکن وایتالیتی اینجا حضور دارن و حالا خطا باز میشه. فلیمز ناموفق. زایبو هم شکار شد توسط چاپر و حالا ایپکس به موقعیت تک به 5 قرار گرفته. یاره ای چه کاری بود. ریکامیت میکنن همینجا میخوان کار رو تموم بکنن. بازیکن اسپریت زیر فشار سنگین و ایپکس بیش از یک فرگ نصیبش نشد. بلاست پریمیر ورد فاینالز اس نداره. ورد فاینال Still playing wired. Who is, sorry? Magix, he's got a wired mouse. Yeah. Oh, so 2019. Yeah. G2 put it on full display, switching sides and not losing a single round in 2 of those maps in their series. Right now, Spirit still. 9-7 امتیاز اختلاف این بار به سود تیم اسپریت. Not once. نه تنها اختلاف رو برگردوندند بلکه خوب از بازیکن وایتالیتی. This is I think what Spirit should have been doing in the first half. We'll see if it'll matter. ماجیک سعی داره سمت بام سایت بی فرگایی از آن خودش بکنه که اسمو که به موقع چاشنی کار قرار داده شد که صد دفاعی رو تشکیل بده برای بام سایت بی. چاپر کماکان سمت وسط سرعت بازی رو کم کردن بازیکن اسپریت. خطو باز میکنه توی فایت مستقیم. باز هم ترید رو پس میگیرن. وای ایپکس چه موقعیتی. چه موقعیتی. شیر و یه فرگ دیگه برای این بازیکن. ادوانتج در دستان تیم اسپریت. اتفاقات تلخی رقم خورد توی ادامه راند. And if not for CS2 smokes, that probably would have been great. But Don can shoot his way sort of out of it. I think there's enough bullets there. You can maybe see Apex. And that was key because that was the only thing stopping them from getting in. Smoke comes out 1 second earlier. They probably don't even push it. Close call, but
Spirit had the right idea. They had full default, the lean towards A. They lost an opening player, but they still. حالا دابل دیجی یه فرگ دیگه شیرو سرپنجه داره فرگ میزنه 16 تا فرگ هم زده تاپ فرگ تیمش هست و این هم از امتیاز دهم امتیاز دابل دیجیت برای اسپریت 3 امتیاز اختلاف توی اسکور بورد تایتل تایموت نمیگیرین؟ بابا ببین حاجیتون میدونه پیش بینیگر تاریخو بشناسید بابا جان پیش بینیگر تاریخو بشناسید ببین تاکتیکال تایموت گرفت نوستراداموس زمانت رو بشناس چد درخواست دومین تاکتیکال تایم اوت برای تیم اسپریت. Nobody else can be so charming while they're also upset. Yeah. But his disappointment will continue to mount unless they're able to turn this around. Momentum for Spirit, 5 straight. یه فلش دیپ سایگو خط وسط رو چک میکنه حالا از اسمی خودش استفاده میکنه امواتیو سمت ای با یک فلش سعی دارن فضای بیشتری رو در اختیار قرار بدن. زایو خط بوت وسط رو نگه داشته سرعت بازی پایین اومده و پلیرها با صبر و حوصله بیشتری دارن بازی میکنن. Spirit are not looking to impose their will on Vitality any certain type of round. Not going for anything fast this game. A lot of these games so far have just been slowly building up, but آهسته آهسته حالا حرکت انجام میشه به سمت وسط. چاپر با یک فلش خطا رد شده کنترل میده در دستان تیم اسپریت قرار گرفته. 45 ثانیه زمان. چاپر کماکان حضور جوار اونجا یه فلش کمی زمان میخرن. اسپریت هم شدن یه نید خوب. اسپریت موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ خطا رد کرد. زانتیک موفق تو شکار اسپریت به سرعت داره میاد جلو. ماجیکس یه فرگ دیگه داره میاد به سمت بامزاد ایپکس. آخرین سد دفاعی وایتالیتی بود روی بام سایت بیک. گردنشو قطع میکنن و تیم اسپریت موفق خواهد بود تو گرفتن امتیاز 11ام. That screws everything up. Espiritus Anti Nomine Patri. And if the players who are coming in E-box or out A مپ بعدی هم میراژ خواهد بود که توسط وایتالیتی پیک شده. جا داره که یادی بکنیم از اون عزیزمون میگفتش که میریج درسته. خیلی مطمئن کامنت گذاشته بود مدرک تافل رو از دانشگاه شابدالعظیم گرفته بوده رفیقمون. اون هم بود که اشتباه ما رو بگیره. سنایپر ریکاور کرد. سنایپر ریکاور perfectly executed, right? Like Chopper, if he was ever needed, could have come through as the insurance policy deep behind B site. And they had time. We see all the kills come out. تمام دوئلا رو گرفتن. Look how much time they have at this Sliver of Jax taken off. And just fixated on that corner. ایپکس خیلی دیر اومد بیرون. خیلی دیر اومد بیرون اصلا. آلموست میزه شاند بعدی میکشید بیرون. ران 19 هم 11 7 اگر وایتالیتی این راندو بده میشه گفت اسپریت شانس بسیار زیادی خواهد داشت که مپ اول رو به صورت کامل به اتمام برسونه. آخرین باری که نوستراداموس زمان بشناسون میجر بود که هم بیکان گیم لیجند رفت فینال. من تضمینی نکردم اونجا. من وظیفه‌م بود که گلد کنم مدالو. من مدالا رو گلد کردم. دیگه برخی دایامند میخواستن دیگه اون تقصیر من نبود.
سلام محمد. یه فرش خوب، 2 فرنگ پیاپی برای بازیکنان وایتالیتی. اسپریتز فشار سنگین، آیا کامیت خواهند کرد؟ میخوان بیان داخل. زایبو شارون زد دمیج بسیار سنگینی که خورد دانک. یه فرنگ گرفت شیرو، تک به 4 نفر اول شکار میکنه، نفر دوم رو هم میزنه زیر فشار سنگین. سیفور جلوش درام شده، سیفور رو برمیداره و فرار لحظوی کیا. شیرو تک به 2 در برابر فلیمز و جکس. فیک موو بازیکن وایتالیتی بیل میکنن برن یا نه. نسخه تو نگه داشته فلیمز. وای من تایمینگ داره چی میشه؟ 5 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده، میره برای پلنت. سیفور سیدا پا رو گرفته، هرچند که کلن کنسل کرد. وایتالیتی موفق تو گرفتن امتیاز. وایتالیتی تسلیم نشده، وایتالیتی داره میجنگه. گلدن هورنتس کماکان در حال تلاش. ماجیکس داره موز سیمی استفاده میکنه. اینو کجای دلم بذارم؟ این شاتی که زایوو زد شارون بود، پشتی هم خورد. 80 تا دمج خورد پشتی. خود استاکهلم که دایمن شدیم مثلا. خود استاکهلم هر کی رو ما کاش دایمن شدیم. رو ناوی رفتیم ما جلو، ناوی قهرمان شد. بابا جان این دور زمانه دیگه پروپلر موس سیمی استفاده نمیکنه که. Deeper position on Fountain kicks it off. This time very little resistance out middle. Apex had that affinity for playing towards door. We see him flashed forward in the one round prior. یه اسموک به موقعی میتونه اسموک به موقعی باشه. اگر زودتر پرت نکرد فلیمز. فاکتور بازیکن خطرناک، ترک‌های پیاپی 3 به 3 اما کنترل بامساد در دستان تیم اسپریت. 6 ثانیه تقریبا زمان باقی مونده. زایبو پشت اسموک کار سخت شد. حالا باید برن برای ریتیک. آیا اقدام خواهند کرد بازیکنان وایتالیتی؟ فاصله بسیار زیاد است تا بام سایت. اگر بتونه جکس فرگ بزنه که نه دیگه باید بالا این رانز نوشت نو نیوز. اسپریتو سانتی موفق تو گرفتن امتیاز 12 و مپ پوینت مپ اول. فقط یک امتیاز دیگه میخوان تا مپ اول رو از آن خودشون بکنن. هانت هم حالا انجام شده، از جهتی دارن فرار میکنن که بازیکن وایتالیتی پوزیشن گرفتن. میان بالا یا خیر؟ نه به نظر نمیرسه بخوام بیان بالا. لب ساحل در حال خوشوبش هستند و آفتاب میگیرن بازیکن تیم اسپریت. Try not to smirk, Chopper. Yeah. That call was clean. He's done a couple of cool things so far this half in his positioning and جی تو فوق‌العاده بود. جی تو ببین هیچ کس فکر نمی‌کرد که وقتی بازیه 13 یه مپ و 13 به بازی بتونی 2 مپ بعدش رو ببری. هیچ کس فکر نمی‌کرد جی تو بتونه همچین کاری بکنه. واقعا دمشون گرم. خیلی خفنه همچین چیزی، خیلی خفنه. فوق‌العاده بود جی تو بازیش. No resistance offered up, but look at this. Donk. وای دانک آیا چک خواهد کرد یا نه؟ یه فلش خیلی خوب. چه تایمینگی، چه فلشی، چه فرکایی. اسفینکس و ایپکس. ادوانتیج کامل در دستان بازیکن وایتالیتی. زمان بسیار زیاده اما فرک نشده. حالا شیرو یکی از فرک رو برمیگردونه. مالی بام سایت پرتاب شده. زایبو For the time being, Magic's left in the open. He doesn't get the contact. Space goes looking for second servings. Zontix is wary of long A, but this could be a Zontix versus Spinks fight in a second. Spinks کمی اگریسیو. حالا گرفتن فضای بیشتر. پوزیشن خوبی هم
اتخاذ کرده. دارن میرن به سمت بام سایت A. اسپیکس هم اگر تایمینگ به نفعش باشه اسپیکس میتونه فرک هم بده. ببینیم چکش میکنن یا نه. اسپیکس خود اسپیکس شاتو زد اما نتونست فرک رو بگیره. شیرو موفق تر، هرچند دمیج بسیار سنگین متحمل شده این بازیکن. ماجیکس چه کار میخواد بکنه پشت این اسموک؟ اسپات کرده، اسنایپر رو مولی پرتاب میشه تو صورت زایوو. 20 ثانیه زمان. شیرو پشت مولی فشار رو بیشتر میکنه ماجیکس، اما هنوز نتونستن بیا داخل. باید برن برای سیو، باید برن برای سیو. وایتالیتی موفق خواهد بود تو گرفتن امتیاز نهم. ماجیکس داره زمین و زمان رو میزنه، بالاخره موفق شده یه فرگ بگیرن. خطرناک، باید مواظب باشن، باید مواظب باشن. افتر راند، وای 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 وای. افتر راند کشتن شیرو رو. پول نیست، پول نیست. ناوی هم هست ولی بازی اولشو باخت. دویچ فکر کنم ولی دویچ دیگه جلوی آسترالیس بود اگه اشتباه نکنم. درخواست سومین تاکتیکال تایم اوت برای تیم اسپیریتو سانتی. خب چت با چت رو دیگه زیاد نمیتونم بخونم. بریم برای تمرکز و مپ دوم. اسپیریت وایتالیتی میراژ، مپی که توسط تیم وایتالیتی پیک شده. بریم واسه نخستین راند این بازی ببینیم چگونه پیش خواهد رفت. شیرو موفق، ترید انجام میشه، دانک موفق ادوانتج رو حفظ میکنه. حالا سرعت بازی رو کم میکنن. یه تاک دیگه دانک. زیاد اهل شلیک زیاد گلوله نیست، باز هم دانک. خدای من متیو زایوو حالا جواب میده. اما متیو زیر فشار سنگین دو بازیکن قرار گرفته، فرار میکنه یه لحظه به سمت آندر. نه برمیگرده عقب. شات ماجیکس رو هم زد. داره خطرناک میشه قضیه. اگر بتونه زانتیکس رو شکار بکنه شانس گرفتن راندو داره. متیو زایوو با HP 28 تک به 2 در برابر ماجیکس. HP 9 و زانتیکس فول HP دارن روتیت میکنن به سمت بام سایت هی. اما ماجیکس نرفته و تصمیم میگیرن برن برای دو فایت تک به تک. رضا خطرناک. زانتیکس باز هم ریسک نمیکنه. زایوو یه فیک پلنت روی بام سایت. یک بار دیگه این بار استیک میکنه برای پلنت. ببینیم میتونه کارت سازی بکنه یا نه. خطرناک است. یه لحظه شانس خودش رو امتحان میکنه. شات نفر بعدی هم زده. متیو زایوو تک به 2 کادر خطرناک میشه. زانتیکس رو شکار و حالا تک میدونه زانتیکس خط رو رد کرده. ببینیم میتونه کارش رو تمام بکنه. هر دو بازیکن لو اچ پی. یه گوله میخواد فقط تا کار زایوو تموم بشه. یا میتونه این کارو بکنه یا نه. زانتیکس زیر فشار سنگین، استرس سنگینی رو داره و زایوو متیو زایوو یا امام زمان چت. با این که البته واقعا اینو اضافه کنم راندو تر و تمیز جمع کرد. این دوتا اسپیریتیا آخریا موقعی که تک به 2 شدن علنن شلوارشون رو خیس کردن. علنن یعنی ریدن اساسی. زایوو هم چقدر خوب از این ریدن استفاده کرد. چقدر چیل بازی کرد دن سرویس. پلیت واقعا بی خود نبود که بهترین بازیکن سال گذشته انتخاب شده بوده. متیو زایوو. سلطان زایوو دوم. بازیکن اسپریت فولیکو. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت A. When USP is the contact on A site, that's all you're going to get. That's all you're going to find. Nobody's home, gentlemen.
استک بی زده بودن اسپریتیا که جواب هم نگرفت. حالا سمت سیتی خطای خودشون رو نگه داشتن. 5 بازیکن در نزدیکی هم هستن نسبت هم بازیکن اسپریت. خطا باز میشه. زایوو پسی میزنه تو سر فلیمز، همه رو میکشه. زایوو اصلا امون نمیده. اکانها رو هم سعی دارن بیان ریکاور بکنن. اسپینکس خطو نگه داشته. سوینگ ترگیدی برای این بازیکن. اسپینکس سیتی پرتاب شده، خطا رو رد میکنن به سمت بامسا. چه اتفاقاتی داره رقم میخوره تو این ران؟ خدای نکنه ران رو نگیرن. کیت دارن، کیت ندارن، کیت ندارن. وای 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 وای، ولی چه دمیج سنگین داره میخوره. وایتالیتی ها میتونن فرار بکنن یا خیلی بازیکن. جکس وای بنگ یا ابوالفضل دانک ایکی افتاد دستش. وایتالیتی 4 تا بازیکن از دست داد. خیلی گرون تموم شد این ران. Would have liked for that to have been less expensive, but at least they still come into this one majority AK. ران سوم گان رانز. هر دو تیم روی رایفل و اسنایپری دیده نمیشه. SMG حتی در کار نیست. یک بریک. زایوو برمیگره عقب، بی خیال کنترل وسط شدن. خطو باز میکنه. آمار همگر دارن هر دو بازیکن. زانتیکس از راه میرسه برای کمک و موفق هستن بازیکن اسپیت تو گرفتن اوپنینگ فرانک در ازای دمیج سنگینی که به زانتیکس زدن. چاپر سمت وسط اگریسیو. ببینیم اسپات میکنه کسی و یا خیر حواسش نیست. زایوو یه شکار برای این بازیکن. آفگارد هست، میتونه الان چاپر شکارش بکنه. اتفاق میفته. حالا دو فرق پیاپی 4 به 100 وانتش کماکان در دستان اسپریت. 50 ثانیه زمان. آیتم ها رو پرتاب میکنن به سمت بام سایت ای و میرن برای پلنت C4. شیرو در نزدیکی سیتی. حتی شده فایت رو از آن خودش میکنه. یه اسکای فلش. چاپر هم خطو باز کرده. کانکتوریو میتونن بیان داخل و تغییر دادن به سمت استرز. این اتفاق هم افتاده. ایپکس و سپینکس تو موقعیت 2 به 4. نیدی که میس شد. اسپینکس موفق و دانک کار رو تموم میکنه و اسپریت موفق میشه. امتیاز نخست تو اسکور برای خودش 100 تا گل داد. مرسی واسه جیگر تو برم. بعد بشه هماش میدونی تنها دختری که به چاقا پا نمیده کیه؟ فتانه. ابو پژمان جیگر منی به مولا. مرسی واسونت قربونت برم. جیگر تو برم من. چند وقت نباید دلتنگ رو اما فقط یه دونه باشی برای نمونه باشی. به آرچه هم بازی قدیمی توی چیزی هم سلام برسون. جیگر منی عزیزم. مرسی ابو پژمان. خیلی مخلصی به شما میرسه. 3000 برابرش. دمت گرم عشق منی به مولا. ارادتمندیم، مخلصیم، فدا باشم عزیز منی. مرسی دنیا ممنون. میریم برای ادامه کار. راند 4 فورس راند تیم وایتالیتی. ایکی در دستان زایوو، جلیل در دستان اسفینکس. در کنار 3 تک 9. عجب نیدی داد. به 4 نفر دمیج زد اون نید. حالا همه رو آغاز میکنن. چاپر اونجا حضور داره. چه کووری رسون به شیرو و حالا شیرو خطو باز میکنه در کنار دانک. موفق تیم اسپریت تو گرفتن امتیاز. Melted down like a cheese string in the microwave right there. I think that if you look at the last map, you could definitely draw some parallels between Chopper and Alexi in terms of the way that they were taking over mid control. Remember what Alexi was doing? Sometimes working solo. It's a definitely همه بیت شیرو شدن اون زیر. همه. Looks like a very strong way to play the map right now. But its confidence definitely has poured over onto Mirage as well. Everyone looking very jubilant on the team. Vitality will not be investing much here.
او دانک اگریسیو، عاشق این سبک بازی دانک کلا سمت وسط. زانتیکس اینجا حضور داره در کنار شیرو، ستاپ سوپر اگریسیو بازیکن با فلش آندر، با فلش آندر. So yes, they're holding on to top mid control. There will be a clash soon enough, of course. It's just سرعت بازی رو کم کردن، فقط دیزر در دستان ایپکس هست یا P250 در دستان اسپینکس. برای بازیکن فولیکو در کنار هم صبر و حوصله‌ای که چاشنی کار قرار داده شده. دانک دابل کیل برای این بازیکن تا زایب کارشو تموم میکنه. جای خوبی هم کش دراب شده، نمیتونن اون یکی رو به این راحتی ریکاور بکنن. شیرو حالا اگریسیو سمت تاپ مید، اینفوی خوبی میده به هم تیمیاش. آقا تاپ مید نو نیوز. بیرو نگه داشته، میان داخل. زانتیکس خیلی راحت، دمج سنگین. ایپکس باش پی 26 و اینجا خود ماجیکس کارش رو تموم میکنه و اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز. I got you. Almost fell out of my chair. He grabbed it. Yeah. AKs in abundance for Vitality yet again. Let's hope this isn't just, you know, a pistol conversion and then a total CT-sided sweep. I wonder what Team Liquid are thinking about this game. Obviously, they will play the loser of this match. سرعت ما جلو خط شوت رو نگه داشته. فرنز موفق تو گرفتن اوپنینگ پرنک. دانک شکار شده، سعی دارن ترید بکنن، اما همه بازیکن وایتالیتی موفق هستن توی دوئلاشون و بازیکن اسپریت همگی شکار شدن. چاپر و شیرو یک تلاش، اما زایوو اجازه فرار نمیده. باز هم زایوو سفرگ پیاپی برای این بازیکن و امتیاز برای وایتالیتی. Done here for Vitality to say like I'm down to play that game too. Let's go for it. First kill is just through the smoke, perfect spam. و ساوه و سنون خیلی هم دورن اصلا. And it looks like the flashes weren't efficacious enough. Hallie's getting involved. Let's go, Jax. Wireless micer for noobs. What the hell are you talking about, Jax? What the hell are you talking about? That's funny. اما راند هفتم 3-3 نتیجه بازی برابر. گان راوند. All right, mid again, quick and fast. Your Vitality this time, it's given. Yeah, we see that smoke in Shiro's face, so instantly has to forfeit any cat control. He decides to go all the way back. Doesn't want to run the risk of them just kind of pile driving through it. It's interesting though because they didn't, off of this pause, do anything aggressive in response. They didn't take any mid control. They didn't push any extremities. They're sitting and waiting, but they're perfectly loading up on the right positions. It's going to be a connector split. نزدیکی کانکتور خودشون رسوندن بازیکن وایتالیتی. دانک اینجا حضور داره، یعنی میتونه سریعتر واکنش نشون بده. بله، زانتیکس هم همینطور موفق تو گرفتن دو فرگ پیاپی. این بار بازیکن اسپریت یه نیده خیلی خوب، چه دمیجی خوردن از نیت ها. زایوو موفق تو گرفتن فرگ اول. زانتیکس رو انجام میدن، زانتیکس رو حفظ میکنن. فشار زانتیکس، فشار زیاد. زانتیکس بالاخره شکار شد زیر اون همه فشار. ماجیکس موفق و اسپینکس تو موقعیت تک بسه قرار گرفته که دان کارش رو تموم میکنه و اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز چهارم. بازی
they kind of like پایا پایی رو شاهد هستی. right analogy there, but like سلام علیکم. out of B in through into connector, specifically following exactly how مزی بابا شده Vitality نیست. would follow up on their mid control, which was getting into connector on both sides, and then they answered beautifully with a setup on top of hitting the shots, of course. But they even on the other side, inside of A site, had Chopper move into the site even further. So they just were given way too many clues, or it was just quite obvious what Vitality were going to do next. Either way, gotta think it had something to do with what Hallie said. درخواست اولین وقت استراحت فنی برای وایتالیتی. گرفتش این رفیقمون بالا رو بلد نیستیم زیاد اسمشو بالا رو لامینیت کرده پایین رو نکرده بالا سیفید پایین زرد Xtaz pause. What does he bring to the let's see if Vitality can keep this dance going. And that and Shiro's good. Is big voice too. It's what we're talking about. مپ دوم. Earlier tonight you mentioned like at the end of the day we just want the best counter strike. بعد هشتم این بار زایوو بالاخره اسنایپ آورد داخل بازی اونورم شیرو مسلح به AWP. Maybe some water polo. سمت شور جدال سنگین بین دانک و فلین و دانک موفق‌تر. شوتینگ بالاتری هم برخورداره این پلیر نوظهور تیم اسپریت. He makes one. That's why he is indeed 11-3. Putting Team Spirit up man advantage. باز هم سرعت بازی رو کم کردن 60 ثانیه زمان پوزیشن خودشون ایستادن در انتظار فید شدن اسموک ها. شیرو پوزیشن ریسکی رو انتخاب کرده با اسنایپ. خیلی ریسکه اون پوزیشن خیلی ریسکه. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت ای چاپر شکار شد و حالا شیرو موفق که فرکا رو برمیگردونه. مولی استیج رو پرتاب میکنه. اسپیکس موفق تر. شیرو کماکان روی بام سایت زیر فشار سنگین آیتما رو پرتاب میکنن. دان کزا میرسه برای کمک. زایبو تنها باقی مونده. زایبو نفر اول شکار میکنه. تک بدون 19 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. یا میتونه راندو کلاش بکنه یا خیلی داره خطا باز میکنه به سمت دیفالت. نفر اول رو شکار میکنه نتونست فرک رو بگیره. نید از آن رسید کوبی و ماجیکس موفق تو گرفتن کلاچ تک به تک در برابر زایوو با یک نید دقیق. That was almost another moment right there. That nade didn't land. I would have said Zawu's odds go through the roof just because of how scary he was coming up to that moment. Getting Shiro. Tread lightly around this guy. داشت خروش بلد و خروش یعنی ویل پلید. دو فرگ پیاپی. این هم فرگ سوم. این هم فرگ چهارم. فلیم سکو تنها غمگین و رسوا با یه گلاک خسته. گلاک استات دراگن تاتو داره و اینجا دانکارش رو تمام میکنه. کلین راند به سود اسپریت. 3 امتیاز اختلاف توی سکوربورد. The good old boys back home will know. If you know, you know. Ain't that right, bud? لورد اصلا نفهمیدم چی نوشته. God damn, 2 kills so fast. We barely had a chance to see. The replays barely. Ay Silver. But alas, it's an easy cleanup. It's the reward for Magic's homing missile in the round prior. 6-3 Team Spirits. God. They're good. They are good. Yeah, that's that, and that's good. Yeah. Oh wait, B side is totally open. No one's dedicated. No one's playing off the catch. Shiro's got his eyes peeled on mid. لورد اگه اینجوریش خوبه. The psych has taken over. They could literally win this 5v5 if Spirit aren't careful. میریم راند دهم.
چرا هیچکی رو بی نیست؟ الو. حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت بی. بام سایت خالی از تکنه. اسپریت گمبل کرد سمت بام سایت ای. به طرز عجیبی هم این کار رو انجام دادن. از آیتم های خودشون دارن استفاده میکنن تا تأخیر بندازن توی پلنت C4. اما زایوو موفق است توی پلنت. دمیجی هم حتی نخوردن. این همه آیتم سرازیر شد سمت بام سایت. چاپر یه لحظه خطرناک. اسموک بنگ های پیاپی نزدیک بود کار دست این بازیکن بده. آیا میخوان برن برای ریتیک یا خیر؟ کارشون خیلی سخته. 5 تا تی سایده توی بام سایت. مثلا باید برن برای سیف. بله خیلی استراتژی عجیب غریبی پیاده کرده اسپریت که توی گان راند درسته همه خارج بام سایت بی باشن. This is Acme Explosives? What is this, Looney Tunes? Meep, meep. What was that? What was that, dude? They won the round with 5 alive, no fights at all. Died only to their bomb. Hey, boy! Never happened. Oh, God, 2024, baby. ای وای عجب چیز خارق‌العاده‌ای بود. My goat. یک بار دیگه به سمت بام ساید بی حرکت آغاز شده. سعی دارم بیان داخل. موفق هم هستن. فرکای پیاپی این گرفته میشه یا نه؟ بله شیرو از زانتیکس موفق تر 2-4 خط و نگه داشته. زایوو هم موفق برای امتیاز برای تیم اسپریت. آجی این چی بود دیگه؟ ببین ران چقدر عجیب غریب بود. اول اسپریتش که تو بی نذاشت. 5 تا وایتالیتی اومدن تو بام سایت. C4 رو بلند کردن. اسپریت هر 5 تاشون رفتن برای سیف. بعد وایتالیتی هر 5 تاشون با C4 مردن. چرا؟ حداقل فایت میکردین. هیچی بمب کاشتن نتونستن فرار کنن از خود بمب موقعی که داشت میترکید. راندو گرفتن ولی خب بمب همشون رو ترکون. لول این دیگه چه دروغی بود ما دیدیم آجی. Oh man. What are they going to even be able to bring to the table here? داشتن شورت بوست میدادن. فکر کنم اون خیلی زمان از دست دادن سر اون. بین دو نیمه من خودم رکوردش کردم نگاش میکنم. اوه دو فرگ پیاپی بازیکن وایتالیتی. شیرو نتونست سیلیک شاتو لند بکنه. پوزیشن خوبی هم انتخاب کردن بازیکن این تیم. یه نید این مولی سمت بام سایتشون درست نمیره. اسپریتیا 3-4 مجبورن که اقدام بکنن برای شروع ریتیک. فشاری هم دارن تحمل میکنن. یه نید خوبه دیگه. حالا خطا رو باز میکنن. زایوو موفق. دانک خطا باز کرده. شیرو موفق تر و اسپینکس کار رو تموم میکنه. 7-5 نتیجه بازی به سود تیم اسپریت. My favorite part of that is how dumbfounded Shiro is. Like because they didn't see any of them the entire round. No. میریم برای پیستوراند دوم. 7-5 نتیجه بازی تا اینجای کار با 2 امتیاز اختلاف در استان اسپریت. زایوو سمت وسط اگریسیو داره میاد جلو به دنبال گرفتن فضا، به دنبال گرفتن فایت. شیرو موفق تر. P250 اوپنینگ فرانک برای تیم اسپریت.
نیمی از هلت پوینت خودش رو از دست داد اما کافی نبود. خط رو باز کردن به سمت بام سایت یا هستو پیوسته داره میان جلو. ایپکس شادو رو اسپات میکنه، حالا زیر فشار سنگین خطا باز شده. ماجیکس موفق‌تر، جکس روی بام سایت تو عجب شوتی زد تو سر و صورت این بچه بیگناه. سپینکس چه شوت هایی داره رد و بدل میشه یا ابوالفضل. فلیمز ببینیم میتونه کانتش ببره یا نه. موفق نیست و امتیاز به این ترتیب در اصلا اسپریت قرار خواهد گرفت. امتیاز 8 رو خواهیم دید. آخ اسپینکس رو هم زدن و could be a very simple repeat of what we saw last map, especially given the T-side Mirage coming up. That yeah, Jax. And I definitely feel bad here, you know, playing the T-side as a team like Spirit who are so organized. Yeah. They're like, some people might look, and to the untrained eye, you'd say it's like a team carried by a lot of individual talent. But systems on teams like this are actually just so thorough that the way I've heard James describe it was like Donk turns his brain off and literally just goes through every protocol that Chopper has in place for him through all these defaults. So like everything happens in a certain order and it's just همانند 14-8-5 وایتالیتی فولیکو ایپکس زئوس داره. کجا وایستاده ایپکس زئوس داره؟ بله اوه سمت بی وایستادی. بله گرفته. اسموکه تاپ کان بود اگه اشتباه نکنم. اسموکی که پرتاب شد. hard balance to strike between respecting their space but also finding a way to have impact. It's not a job that I envy, and it's a job that he kicked off well enough back on Anubis, but it's been a tough reality check for him and all of Vitality for the most part. خیلی با حوصله و آهسته دارن میان جلو. رفتن توی فایت. سعی داره فرگ بگیره. زانتکس موفق. این نید میتونه نید خطرناکی باشه به سمت بوم سایت. وای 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 وای. چه دمیجی هم خوردن اسپریتی ها. موفق هستن اما توی گرفتن فرگ ها. امتیاز 9 برای اسپریت. To a 2-0 win. And I mean, the duality of this head-to-head for me is it's like, I wish the best for Vitality. Obviously, a stand-in situation at World Finals is one thing, but it's not even like, you know, we got to be happy. Like, Mezzi has had a child. This is something we celebrate. Yeah. It's just a tough circumstance for Vitality to deal with. But at the same time, man, we can celebrate the fact that Spirit, after taking an event off, right? This kind of like, this formula and approach that we weren't sure if we should be criticizing or not. I don't know. راند 15 گان رانز. همه بازیکنان روی رایفل. خبر از اسنایپر اس ام جی نیست. زایوو در ارتفاعات. بگیره فرگ اول و آخر. بله موفق هم هست. خیلی تر و تمیز. فرگ هرچند دمیج زیادی خورد. زانتیکس لیک کردن سمت پیت. Oh yes. God. You wonder about the breaks in between. But now this month may have been really productive, and I like what we're seeing from this Spirit. دانک سمت آندر ادوانتیج رو از دست دادن و نتونستن هنوز ترید کنن بازیکن اسپریت. فلیمز اگریسیو در حال گرفتن فضای بیشتر سمت پیت. حتی نگه داشته توی فایتش ناموفق شد. تو زد اما زانتیکس موفق تر بود. سپینکس میتونه فرنگ رو برگرد اما نه ادامه نداد. یک بار دیگه میره بالاخره داخل یا خیر. رید اچ پی هست اما احتمال میده که بیشتر از یک نفر اونجا حضور داشته باشن و بتونن تریدش بکنن. دانک سمت کانکتور صدای هم دیگه روش گرفتن هر دو بازیکن. ایپکس موفق تو شکار زانتیکس. اسپینکس هم موفق توی فایت. 2-4 زمان ندارن بازیکن اسپریت. باید برن داخل یا خیر. C4 چه جایی دراب شده. C4 خبری از داخل رفتن نیست. محکوم به سیف هستن شیرو و دانک.
the pulse player, connector player, to get all the kills on the A site and help him clear out ramp before he could even plant. So not the best place to be. از امتیاز ششم برای وایتالیتی اختلاف نسبت 3 امتیاز تو اسکور بورد. Getting his own kill, supporting Spink so that he could follow with the push into Magic and there still be potential for a trade frag. And of course, opening up shop ZywOo top middle. But look how close this could have been to instead Apex dying and then Spink's getting 2v1'd. That one's a thin margin, but Vitality come out on top. Apex has been pretty chill so far. وضعیت اکونومیک جالبی نداره اسپریت. بای کردن اما بای ضعیف. حتی باز شده سمت تاپ می دونک دوبل کیل برای این بازیکن. چه دمیجی هم خورد. فلیمز از راه رسید. فرگ مهمی رو زد فلیمز و این هم از دونک. 2-3 اومده جلو زانتیکس. تایمینگ به ضرر این بازیکن و حالا این گیم لیدر تیم اسپریت چاپر چه موقعیت تک به 3 قرار گرفته با یه دیزرت خشک. I don't even know how he gets away with these kills sometimes. Just so clean with it. دورن فرگ هم زد. Player down beneath you. و اینجا ایپکس رو تموم میکنه. اختلاف میرسه به 2 امتیاز. Yeah, I spoiled. Actually, that's a coincidence, but I did spoil a movie that I thought. I guess I don't know. I wasn't thinking. I thought everyone watched it. You should have seen it, but it's okay. I forgive you. Thank you. On Forrest's behalf. Still worth watching, by the way. Of course, man. It's about watching. It's about the journey, not the destination. There you go. Plus, there's a cool weapon in it. Hell yeah. So. راند 17 فولیکو تیم اسپریت. اوه دونک. عجب شوت سنگینی زد جکس. نمرد. جکس آفلاین شد. He said nice shot. Oh, he said something. Streets know. اوه بسم رب شهدای و صدیقین. Yeah, okay. وای. Lucky kid. RPG زد قشنگ. یو ابوالفضل. I'm 2 times your age, buddy. نیدو بگی. اوف هی. مالی رو بگی حالا. بیا بیرون دیگه. بیا شل کن. شل کن درد نداره دیگه. زیر مولی و نیدو. آی شیلد 1 بودی سلطان ایپکس. Ready to like follow up on that B hit, but they actually could have. Oh yeah. If they were running up with everyone, they just let Donk swing. But how could you know he's gonna hit? چون که نذاشتن گان‌ها ریکاور بشه بازیکن وایتالیتی. مزی بابا شده. زایوو خیلی راحت. تایمینگ و پوزیشنینگ خوب این بازیکن و این اثر اگه آخر برای اسپینکس و اختلافی که رسیده به 1 امتیاز رو میریم برای گان راند بعدی با راند بعدی تیم اسپریت. درخواست تاکتیکال تایموت هم گرفته شده. احتمالا برای اسپریت باید باشه با توجه به روند از دست دادن امتیاز و راندگیری وایتالیتی. بله درخواست سومین وقت استراحت فنی برای اسپریتس. Taking it a little bit more easy. It's doing 2K in Dallas, baby. Yeah, exactly. The rounds you win are better. The rounds Elected server فیسیت نداره. C'est la vie. No sweat, no stress. هاب نه هنوز باز نشد. Apex keeping it level-headed. اسپانسر باید به بعدش عمل کنه بعد هاب باز میشه. This is again Vitality's map pick of Mirage, so like Jack said, he had 2 maps of practice with Vitality coming into this. Could have been both. میریم راند 18 هم راند حساسیه. یه نید سنگین چه دمیجی خود دونک. Dong. Dong. Ding dong. And it's a quick dash between ZywOo and the top of stairs if he needs the help out. Flamesy really relying on یه بریک از زایوو نتیجه به همراه نداره. I think he turned, but
there's no one ساعت CT as بازی well. رو Flamesy کم کردم is بازیکن استریتس sort of on his own. در Let's see what he انتظار can do. فرصت که فرصتی هم نصیبش نشد. فلیمز زیر فشار سنگین. فلیمز ببینیم میتونه کاری ازش ببره یا نه. کارشو تموم میکنن زایوو. امید وایتالیتی موفق توی شکار. نمیتونه فلیک شات دومو لنز بکنه. خطشو نگه داشتن دو بازیکن نگران. زایوو یه فرنگ دیگه برای بازیکن بالاخره شکار میشه و حالا جکس توی موقعیت 8 به 2 قرار گرفته. توی فلنک هم هست اومده جلو. شیرو میره برای پلنت C4 چاپر با HP 31. جکس در برابر چاپر و شیرو یا میتونه راندو کلاش بکنه یا نه. آماری ندارن از این بازیکن. از سمت رمپ داره خودشو نزدیکتر میکنه به سمت بام سایت. انگل های زیادی هست که باید چک بکنه جکس. شیرو ایده ای نداره که جکس میتونه از این سمت بیاد هرچند که جهت درستی رو چک نمیکنه و شیرو کارشو تمام میکنه. اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز دهم. off guard and Team Spirit go up double digits. Ferris is an unlikely spot sometimes to play. Man, that A side looked compromised the whole round, eh? It did, and I wonder... It's one of those moments where when... By the way, this looked like some kind of carnival game. Like every time he peeked, there was a guy strafing on balcony waiting for him to commit. He was just trying to knock down targets. There had to be a better way to fight that, but... When Spirit had left the B side open, then you kind of just have to like see what happens. That's sort of what it felt like here on A, where Flamesy doesn't have enough support to. He didn't have a smoke for himself, so no one was there to smoke for him under balcony. No one was covering his top balcony because Zaiwu was really occupied within connector, and that would be fine if there's a third player there maybe to help you. But you know, normally you have like under balcony CT, for example, to cover ramp and cover anyone who crosses out. You could trade off each other, but instead. It feels like they just kind of like threw Flamesy into a spot and said, all right, let's see if this will work out later. But it wasn't a really well connected. Round 19. Tough spot like that while they're 4 and 14. Yeah. نه آخرین بازی امروز. No, it was a tough ask. You had Apex stuck in. دو امتیاز اختلاف با جالبی نداره وایتالیتی. That's why Zaiwu kind of picked it all شیرو up روی himself. اسنایپ This و time we get Apex instead changing 3 M4 در position رسان to بازیکن get a set of helping hands. وایتالیتی. Unfortunately, those helping hands, nothing but a deagle and a few pieces of util. So once again, the kind of forward perimeter of that A site very clear for the taking. Right now, it's just a Zontix Palace lurk that we'll see. Instead, a bit of a fixation from Vitality again in middle. Underpass smoked off. That'll cut off one of the 3 players looking to take over control of mid, or will it? Excuse me. خطرناک فلیمز موفق به دوئل. چه دوئلی گرفت. چه دوئلی گرفت. یا اول فاز. That's a big raw duel to win. Top frag. جانک ریموو شد از راند. 5 frags. شیرو آروم آروم داره میاد. Part right there. Shiro به could trade. سمت کانکتور. چه تایمینگی وای داره میاد عقب. به چاپر موفق شد که فرگ بگیره. چاپر No way. Misses another chance, and oh, now we'll turn around. Now it's maybe in favor of Spirit. We'll see. تایم تو تایمی شد. یه نید دیپ اما تک دیگری که میخوره تو سر مجیک. سانتیکس هم شرط پوینتی جالبی نره. 25 ثانیه زمان. چاپر داره میاد جلو. نفر چه کار میکنه خود چاپر. دابل کیل برای این بازیکن. ببینیم میتونه کارسازی بکنه یا نه. خود چاپر. فرکای پیاپی 12 ثانیه بیشتر باقی نمونده. فرصت داره و او مای گاد ایپکس چه شاتی رو لم میکنه تو سر صورت چاپر. چه راندی رو میگیره وایتالیتی. چه راندی. No bomb picked up. Had to be the frag. Chopper came in for it, but they end up losing. Who is this? چاپر از بچهای مدگودک که سارالله نتونست کارسازی بکنه و در نهایت آیجیل اسپریت راندو داد به آیجیل. وای تو عجب فیلیک شات وال بنگ بود. فیلیک شات وال بنگ. شیت. Sorry, was that Apex or Zaiwu? یه نایده دیپ. And with that, oh, careful, Jax. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت بی سفینکس. در کنار جکس موفق هستن تو گرفتن فرک‌های پیاپی. امتیاز دهم رو خواهیم دید برای وایتالیتی. 10 نتیجه بازی برابر. Yes, sir. After that
Clutch with the deagle from Apex. It a Spirit who have no money. This game is very much live. Could they actually close out Mirage? I wouldn't have believed it. بارند بعدی اسپریت هنوز هم زایوو اسنایپ رو وارد بازی نکرده. اون بر شیرو منفی 50 تا دمج در ابتدای راند. چاپر رد کرده. شیرو پشت اسموک مجبور میشه برگرده عقب. این بار داره کمی اگریسیو تر بازی میکنه. جکس فلیمز مولی خودش استفاده میکنه. یه لحظه جامپ کوچیکی هم زد روی لدر. This will boil down to another hold from Flamesy, but as much as I can say Jax makes me nervous, Flamesy is actually underperforming worse. And they have 2 MP9s. اومده جلو. اسموک کانکتور رو رفرش میکنه. زایوو خطش رو نگه داشته. کمتر از 60 ثانیه زمان برای اسپریت. The timing. As it stands, however, he can help reinforce the other side of the map. They grow with confidence by the second, knowing that no one has cleared him out yet. You see the confidence as it frees up Spinks to move around market. This could be mistakes here for Spirit. They let this map control get taken early. They haven't done anything about it, and now Vitality, no, it will be A. Shiro's just kind of stuck down an underpass on the op. It depends on if they do right side smokes or just. خطا رو باز میکنن. ماجیکس کمی دمج خورد. تانک کرده. اسموک اومده بیرون. زانتیکس موفق توی گرفتن اوپنینگ پنگ. اسپینس روی بامستاد حضور داره. خیلی سریع ترید انجام میشه. ایپکس باز هم ترید توسط دانک. 2-2. یه فرگ دیگه. شیرو از راه رسید برای کمک و جکس روی موقعیت تک به دور قرار گرفته. صداپاشو هنوز نگرفتن ولی حالا متوجهش میشه. شیرو میاد خطو باز میکنه. امتیاز 11 هم برای اسپریت با فرک هایی که دانک تونست برگردونه. ترید های پیاپی، فرک های پیاپی کابل به موقع شیرو. نتیجه شد امتیاز 11 هم برای اسپریت. کانتر استریفایی میکنه دانک حاجی یا ابوالفضل. They set up Donk well to get those kills, but missing utility, playing down the clock. They played like they were the team with less money that wasn't the favorite in the round. So درخواست آخرین تاکتیکال تایم اوت برای وایتالیتی هم حالا گرفته میشه برای این تیم تا اکستنز. کوچ این تیم بتونه به کمکش بیاد. They saved enough money to have a full buy here too. But I'd say this is a new lease on life for Spirit. Little wake up call. XS trying to rile the troops. Snap them out of a lull. The money's still flowing. You got Zaiwu on an op. Win conditions could still be put in place here for Vitality. I mean, like you said, was not the most convincing round from Spirit. Big impact out of Shiro with that late lurk from mid. No shot. میریم راند 22. سرعت بالا چاشنی کار قرار داده شده. دانک به سرعت خودشو رسونده جلو. خطا رو باز میکنن. دانک نبود که ادوانتیج رو حفظ بکنه. 4-4 پلی پوزیشن خطرناک رو اتخاذ کرده. داره یواش یواش پوزیشنش رو عوض میکنه. شانس آورد که زنده است. فکر کنم اثبات شده. بله اثبات هم شده. سعی داره فرار بکنه. ماجیکس رو تمام میکنه. جکس کماکان روی بامسای 3-4. حالا سرعت بازی رو دوباره کم میکنن بازیکن اسپریت. دانک سمت وسط موفق تو شکار ایپک. 4-2 فرصت داره تیم اسپریت تا امتیاز 12 و مچ پوینت رو از آن خودش بکنه. جکس بیش از یک فرگ نصیبش نشد و حالا سلطان متیو مولی پرتاب شد. چه مولی خوبی هم بود. اسموک هم چاشنی کار قرار داده شده. شیرو میره برای پلنت C4 3 به تک. While they have money, I think it was the right tempo. Trades came down pretty well. زایوو محکوم میشه به سیو کردن اسنایپش تا راند 23 بتونه یک بار دیگه شانس خودش رو امتحان بکنه. کرامبیت آیسن فایر هم دیدید دست دانک. خیلی خوشگله این کرامبیت.
آیس اند فایر خیلی قشنگه. And I definitely feel the self-awareness instead of the sort of self-denial of like, it's going to be fine and we just keep going and then they sort of maybe crumble. I think they've lately shown, with Hallie always coming forward with perfect time tax, talking about things. و حالا امتیاز 12 و مچ پوینت در دستان اسپریت. یک امتیاز دیگه میخوان تا بازی رو به نفع خودشون به اتمام برسونن. وایتالیتی 2 امتیاز باید بگیره تا بازی بکشونه به اوورتایم. الان این رو اگه اشتباه کنم خیلی همه چیز بستگی به زایبو داره. تاکتیکال تایم اوت هم ندارم بگیرم بازیکن وایتالیتی. بله 4 MP9 و تک اسنایپ در دستانه زایبو. یه نید نسبتا خوب، منفی 18 دمیج به اسفینکس زده شده و مخان پوزیشن خودش رو حفظ کرده اسفینکس. فشار سنگین بازیکن اسپید روی بام سایت. آیتم های پایپ هنوز نتونستن بیان داخل. از آیتم ها خودشون دارن استفاده میکنن اما نیومدن داخل، کامیت نکردن هنوز. فول اکزیکیوت ای رفتن و کنسل شد. زایبو اونجا حضور داره. اسفینکس چه پوزیشنی داره. الان میتونن استک کنن، باید استک کنن. اون جک داگو بکن برو ول کن بیو مصطفی. خطرناک. آمار اسنایپر رو دارن. ای وای بیش از یک فرق نصیب اسفینکس نشد. اما 45 ثانیه زمان. یه شات دیگه ایپکس چارج میکنه داخل، موفق. خطو باز میکنه دانگ. چه دمیجی خورد اما فرق رو گرفت. ولی پلس پرتاب شده 3-3 اما ادوانتج هلس پوینتی داره وایتالیتی. تایم هم به ضرر اسپریت هست. جکس چکار شد، چه جایی چه لحظه ای ماجیکس برگشت خط و بکش رو چک کرد. همه چیز بسته به زایبو و ایپکس داره. موفق هم هستن. 2 فرگ پیاپی سنگین و اینجا زایبو کار رو تموم میکنه و امتیاز 11 هم در دستان وایتالیتی. چه حرکت هایی رو دیدیم از این تیم، چه پوزیشن هایی، چه فرگ هایی، چه موقعیت خوبی رو از دست داد تیم اسپریت. Instead, he could have just cleared it out and gone for the A hit, but they were right. It was stacked. So really strong round here for Vitality. And it'll be a full buy both sides. 12-11 آخرین راند بازی زانتیکس P250 داره و حالا وایتالیتی موقعیت اینو داره که بازی رو بکشونه به اوورتایم. رامبوس وسط رو آیا خواهیم دید؟ Being the difference maker as he should be. No forward A play this time. Look at this little adaptation. Vitality very much prepared for the mid play. اولو نتونستن بکنه ارسا خطرناک. اسمیکس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرایک. حالا فلیمز یه قدم میذاره داخل اسموکو میاد بیرون. Risky business, but it's suddenly quiet. Team spirit, no immediate follow up. زانتیکس کماکان روی 250 یه دیگه مرتاب میشه که دمیجی همراه نداره. Zontic's gonna grab his gun presumably. It's right here on bench for the taking. شیرو میاد جلوتر که بتونه گان رو Get off that P250 ASAP. ریکاور بکنه. موفق هم هست. حالا 4-5 اما ادوانتج کماکان در دستان وایتالیتی. Yeah, well, with no smokes, they can't take the A site at all. There's just no chance. They're going to leave Shiro in connector. Trying to keep maybe a bit of presence here. He's got 3 Jack's players. Going too far. Jax is going too far. They're actually walking up cat. It's a total gap right now. If Jax goes underpass, چه گپی افتاده توی بام ساید. اسپریت هم داره جهتی درستی رو انتخاب میکنه. اصلا جکس موفق به گرفتن فرایک شد. 3-5 شدن اما چاپر یکی از فرایک ها رو برمیگردونه به سرعت. زانتیکس میره برای پنالتی C4. 3-4. آیا وایتالیتی میتونه ریتیک بکنه یا نه؟ محکوم هستن برای تلاش. محکوم هستن که بیان داخل. زانتیکس کماکان داخل کیچن در نزدیکی خط نگه داشته. کارشون سخته از بازیکن اسپریت. 3-4 رو باید آماده بشن برای موقعیت افتر پلنت. ماجیکس فرک چاپر تلج رو انجام میده. زانتیکس خطو باز میکنه. اسپات کرده داره خطو رد میکنه و حالا تک به تک زانتیکس کار رو تموم میکنه. تیم اسپریت خدای من
خدای من چه اشتباهی سر زد از تیم اسپریت که به خوبی استفاده کرد. معذرت میخوام از این وایتالیتی که اسپریت به خوبی ازش استفاده کرد. چه گپی افتاد توی بام سایت بی، چه گپی افتاد. خدای من باور نکردنی بود این ران.